سه آزمایش و امتحان است که هر روز بر سر انسان می آید ولی از هیچ یک پند نمی گیرد. آزمایش اول عمر انسان است. هر روز از عمر او کم می شود ولی هیچ پروایی ندارد. وقتی از مال او چیزی کم شود خیلی پریشان می شود، بیقرار و غمگین می شود، در حالی که مال دنیا یافت می شود ولی عمر انسان دوباره بر نمی گردد. آزمایش دوم رزق و روزی انسان است. هر روز از رزق خداوند می خورد که اگر حلال باشد پرسیده می شود ولی اگر حرام باشد عذاب داده می شود و انسان عاقبت خود را در روز حساب و جزا نمی داند. آزمایش سوم این است که هر روز قدر به آخرت نزدیک و از دنیا دور می شود. با وجود این چطوره که برای دنیای فانی غم می خورد و عمل می کند، برای آخرت پایدار و باقی نمی کند. هیچ پروایی به امور آخرت ندارد، در حالی که نمی داند جایگاه او در آخرت جنت جاویدان است یا دوزخ سوزان.